والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين بالقاسم محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى أهله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين يؤمنون بالله صدق الله العلي العظيم. يكسر برای از اینکه دلها آماده شدند و چند مطالب عرض کنیم هرچندی که موضوع هستیم از زیارت ابا عبدالله علیه السلام. بایی اول یک سلام بدی آقا را که بزرگا اساتید عرفا بسیار تاکید کرده بر عزیز سلام که از دور اگر کسی که نمیتونه زیارت ازی بزرگوار کنه همز زیارت عاشورا که السلام علی الحسین برنیخ السلام علی الحسین وعلى علي بن الحسين بلند وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يكبر السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. صلوات الله على محمد. خوش آمدید میگی برادر آقای برادری عزیز نور چشم و هیجاز آشنا نامد باشی. عزیزانی من ایام سوگواری شروع شده و تقریبا دیگه مختلف جهان یک دو شو سی شو فرق مونده در یا یک شو فرق. یه ایام هزار خدمت سرور خو خدمت آقای خو خدمت مولای خو که حتما در این شبها در کربلا باشه خدمت ازی بزرگوار تسلیت بشه و همیتر خدمت شما عزیزان پیروکارهای ابا عبدالله خواهران مادرایی که تشریف دارن بزرگان هم تسلیت بشه و از خدا میخوایی که توفیق بیده که در 10 روز یا 13 روز به طور اتم کمپلیت کامل طور پر مو برپور استفاده کنیم. حتی از زن من اساتید بزرگان گفت 10 روز بسیار زیاده. یک روزی محرم خصوصا اوجی که مردم میتونه استفاده کنه دمزی 10 روزی اول معمولا در دنیا عزاداری میشه. یک روز بلکه نه نیم روز نیم محرم را شما میتونی از این رو دا او رو کنی مانندی که
من تاریخ مطلوب من مانند خوب نیم روز تقریبا عاشورا نصف روز گذشته بود. یعنی محرم و این حادثه عاشورا مانند یزی زنی من که انسان را بسیار در جلدی، بسیار در اسپیچ، تیز رفتاری انسان را به طرف کمال مبره، به طرف قرب الهی مبره. یکی از اساتید، یکی از استادها ما گفتن که ما علی که مشهور است، علی استاد از ما که برادران ما رفتیم، او نقل میکرد که یکی از استادان گفت ما اشتیاق دارم، مشتاق هستم، رغبت دارم، راغب هستم که ماه محرم را بیشتر از ماه مبارک رمضان انتظار دارم، یعنی شوق دارم که بینگرم. اینکه ماه مبارک رمضان مستحب است که انسان استهلال کنه، یعنی ماه را بینگرنه. لیکن او عشق را و محبت را که ما نسبت به ماه مبارک، ماه محرم الحرام دارم، از ماه مبارک رمضان بیشتره. نمی خاطر زنی من درست در از او ماه بندگیه، لیکن در ماه محرم انسان که حسین علیه السلام یک عشق عجیب پیدا مونه و این عشق انسان را بسیار در کوتاه مدت مبره به طرف تقرب الهی، به طرف کمال الهی، به طرف خدا. ما یاد چون باشه زنی من آیه کریمه که ما خواندم مثال انتخاب کردم که شروع قرآن سوره بقره والذین یؤمنون بالغیب، باوندری از ملحدان، خط سرحد، یک مرز که میگی شما ما بین از موضوعنا که فرق داره، اینمی غیب است، ماورای طبیعت، ماورای مادی گرایی بسیار مهم است. ما میخواهی که جنبه معنویت کربلا را مثال اجاگر کنی تا از مخمسه های دنیا، از رنگارنگی دنیا، از این سرگردانی های دنیا، از این زرق و برق که چشمه ها کورمونه، از اینا کم ذره برش مونه، از اینا کم ذره باید بری به طرف عالم آخرت. البته طبیعیه که مای گوار اول بریز خود خود ممکن است چندان متر که رسیده باشه نیست. خلاصه ماه مبارک رمضان ماه دعاهای، لیکن ماه محرم دلها به خاطر که زیاد گریه مونه انسان عشق میریزه بر رب عبدالله علیه السلام نرمتر میشه، بیشتر انسان نسبت به ماه مبارک رمضان که بسیار مهمه، بسیار مهمه ماه مبارک رمضان. بزرگان سالها سال منتظر ماه مبارک رمضان هستند، لیکن یک مخصوص ماه محرم داره که کد حسین علیه السلام میگنی از ریزه، از کلام، از پیر، از جوان یک اونسی پیدا مونه کد از این بزرگوار. و خوشا به حال یزو برادران، و خوشا به حال یزو بزرگا، و خوشا یزو خطبا، یزو عزادارها که از اول تا آخر را یک مجلس در هر جای باشه میس نمونه. شما این حال اگر برادرم هست اگر اجازه اینجا در قوم اگر بوریم از شروع ماه محرم بزرگان، مجتهدین، مراجع اینها داری درگاه میشنه، یک کرسی میله، یک مداح مایا، یک خطیب مایا، هر کسی که عزادار مایا را خوش آمدید میگه. یک مجتهدی که 60-70 سال زحمت کشید او در مایا برید در یزی خاندان در ماه مبارک رمضان یک برنامه بسیار ویژه مخصوص
جرم برای عزاداری ابا عبدالله چرا زنیم؟ یک چیزهای خاص در پس پرده. بسیار داستانها از علما انسان میشنوند که از این ایام از این شبها انسان بسیار چیزها گرفته. یک بنده خدا بود در کوما رفته بود، بیهوش شده بود، اکسیژن کرده بود یا مثلا حالت دیگریش طاری شده بود. داستان قصه میگه که کوما رفتم، در حالت کوما ما خود دیدم که منی مثلا از اون بیت خواست و جسم من مرده، یک جسمی بسیار بیکار، یک جسم که ما سالها سال برش زحمت کشیدم این روز پرتا خود کن روح نمین برمیده. خلاصه ایت زندگی خون گفت داستان خون گفت ما بسیار پریشان بودم، یک مدونم شد، هی قرض بگر، هی کاروبار بسیار شدید در مشکلات اقتصادی فاینانشیل پرابلم ها گرفتار بود. بیخی از بس که بریم فشار آمد، پریشر آمد، گفتم دیگه نماز نمیخوام، دیگه ما دعا نمیخوام. خانه والای ما، همسر ما گفت که همیشه زیارت عاشورا میخوند، مشکلات رو کسته، گفت نکو بد است، کفر است. نه دیگه ما خسته شدم. در این دوران این بنده خدا که نماز و روزه و چیزها را ویل کرده بود دیگه، دعاها را ویل کرده بود، یک چیز را گفت ویل نتونستیم و او متوسل شدن به حضرت رقیه. ایام آمد، گفتم همسر خود، گفتم قبل از ایام فاطمیه، گفتم بوری حرم امام رضا علیه السلام. دیدی که آجکل یک خوب رواج پیدا کرده در اربعین مثل که پالیش کنه زایره را بوتایش. اینا گرفت، ای گفت که با بول ما بوتا را میگری از زایره را مجدان درگه میشنی، یک پالیش منی تا شاید مشکلات محل شنه. رفتی زایره امام رضا را پالیش کردی. بعض مسئله محل نشد، مشکل محل نشد. ایام فاطمیه رسید، عزای حضرت زهرا سلام علیها رسید. یک دو دنه پالیش کستم دبیش منده بود. ما همسر گفتم این روزی تمونی اما چیمی مصیبت که تمامی در اون مجلس گوش منمود دانی دروازه موری پوچکیمو بوتای ازادار کسته پالیش کن. رفتی یک قطره پالیش منده بود، او را پالیش کردم. در این دوران مصیبت خانده شد، مصیبت حضرت زهرا خانده شد. در این دوران مصیبت را مدعا بود یا عالم بود یا خطیب بود، او متصل کرد به مصیبت رقیه سلام. گفتم یا حضرت رقیه برای دنیا یک دعا نمونه، قرضداری یک دعا نمونه، تو در دنیا دست نبیگر، در عالمی برزخ دست نبیگر. داستان از این بسیار وسیعه، یک گنجه دو گنجه داستان عالمی برزخ که چی مصیبت ها دیده بود اون اشنا نمونه. این مصیبت ها را مینگر در عالمی برزخ، تو عالم برزخ از من برزخ ما بین دنیا و آخرت، یعنی وسطی. تا او زمان که مو فوت کدی، امروز که مو فوت کدی وارد قبر شدی برزخ شروعه. عالم برزخ است چون مو چشم بصیرت نداریم. مصیبت ها را مینگرنه، مشکلات را مینگرنه، آخرها خسته میشه. میگم تا که مرد رو رایی طرفی عذاب مبرد رو آهسته از دور کسته مینگرنه، یک نور بسیار کم این طرف مایه. احساس منم که از پشت نمیگو کسته رو مایه. امی که میخوایم مربوط به طرف عذاب از پشت که است از عبدالله علیه السلام نمیگرم میشه آواز مایا ای زایر ای که است ازادار حضرت دختر رقیه او را قسم داده ای را دیگر ما بخشید، دیگر اذیت نکن.
مو شما زنی من دو دسترخان ششته که خدا شاهده از همون سمندری که رحمت، سمندری که دریای از لطف، دریا از کریم بودن، مغافل است. غافل این معمولی که شما تشریف میرین، زحمت میکشین، دیگ نظر جورمونی، این هر کس را توفیق نمیده. استاد از ما میرم گفت که خب گیده زمانه ما میرم گفت که خدای تو امام رضا ما تو توفیق دادی که ما زیارت اومد. واقعا نمیداره. او توفیق میده. او تو را کوی میده. او تو را دعوت میده. بسیاری از افرادها هست دعوت میلاو نمیشه زنی من مجلسی ازم. لذا زنی من اگر میخواهی تبدیلی، اگر میخواهی تغییر چنجین ما بین ایجاد کنی دمزی چند شوست از دست نده. میگذره دنیا میگذره. دنیا بسیار ده تیزی رهیه. دنیا بسیار ده سپید رهیه. 23 تا 24 سال مو فقط که او روز مو رفته که قم 24 سال گذشت. خود خونم بازه قدری شای مصفی چی که بعضی هاش مکب رنگ کرده نکی پوره سفید. چند سال دیگه زنده هستیم. چقدر مو شما برای دنیای خو برنامه ریزی مونی، پلانینگ مونی، پروگرام جور مونی. چند فیصد بینی و بین الله چند فیصد برای از دنیای خو برنامه ریزی کردیم. مو شما هر نمودیم، معاشر نمودیم. در چی بدبختی هم مطلع هستیم. یک بزرگوار بود در قم، در نجف، عالم کلام، مجتهد. تمام هر کس میگفت که آقا بیا یک منبر بخواه، یک منبری بگی. مثل از مولی نبود که واجه یک منبر ملاوش بودیم بوری. شاید دیگر هم کش بودی نه ما هست. اون بیا منبر گفت نه. مردم میگفت گفت آجه آقا بسته دیگه بیا. گفت اگر امادم کب ما گوش مونیم. برای منبر رفت. مردم شیشته بود. یک جمله گفت برای قیامت دومزدی که میبین شیره محشر آخرت آیا شما یقین دارین؟ گفتم گفت چرا گناه مونین؟ از منبر تاش رفت. بسیار عمیق قولی که انسانی آخرت والذین یؤمنون بالغیب. برای آخرت یقین داری؟ چرا غیبت مونی پشت دیگه خون؟ چرا تهمت میسنین؟ چرا کسته خدای نخواسته در عبادات و عزاداری چرا ریاکاری مونی؟ چرا دنبال شهرت برم؟ چرا دنبال سیادری ها بریم؟ چرا فلان سنچر کسته مثلا 500 نفر مات از موی قسمت؟ یک جای بودی چاول بریانی دو گروپ بود. گاه بود بسیار. بریانی داد کد آو. و دیگر گفت که او بریانی داد کد کوک. اماد گیرز من گفت آجه آقا ما بودیم شو. گفتم چطور؟ گفتم نه آو داد ما بریانی کد کوک دادی. پیسی خم خرچ کن. تایم خم بدی. آخریش بری خدا هم میگه. لذا امشو کی رقم پراکنده گبزده شونه. چون که از این سباشا دیگه سباشا باز منظور بهشی در استیپ بای استیپ کردیم. فقط امشو ذهن شما رو آماده منم که باید تو کنی که کربلا چی زیبایی ها داشته. کربلا چی حسن داره. حادثه عاشورا که در سرزمین کربلا شد چی خوبصورتی داشته. چی بیوتی بوده اونجی. زیبایی به قولی که استاد رفیع کتاب نوشته من ازوسته. زیبایی دو قسم است. زیبایی که میگه بعضی ما میگه زیبا هست. بیوتیفول است. پریتیه که چی از این. زیبایی بعضی اوقات یعنی ما میگه که
ما که یک دوست خوب که او هم عالی بوده در نجف هر روز یک جای میشدیم و رفتی درس از یک جای درس موکسته که تیر میشدی ای بطه خدا دوست من امیت ناراحت میشد ای چرا ناراحت میشد رو یک مخصوص نقطه ناراحت میشد آخر یک روز دو روز سه روز گفتم آقا چه خبره تو در فلان جایی که مرسی قبل از مدرسه تو ناراحت میشی گفت عزیزم برادرم رفیقم مایی اونجا یک امام است امام صاحبی امام فوت کرده او بنده خدا در زندگی قدر غرق به دنیا بود غرق به پیسه جمع کدو بود که امروز فوت کرده لیکن روح از او تا هنوز در عالم برزخ خود نشناخته از مردم پیسه میگیره کشمکش داره که ما برو جمع کنم ما باید کستا بگیرم کی بیدار شد چونکه بعض از است که بعض از فوتم بیدار نمیشه چندین مدت باید او خود نفهم یعنی دی چی یک مثال بزنم تا متوجه شیم مو رفته بودی استاد محمد در برای تبلیغ استاد محمد تبلیغ که آسایش باشه از یک شهر دیگر شهر برای خرگاڑی مو رفتیم اونجا برای جایی که بکر رفتی گفتن شاید یک از دوستارم گفته باشم بکر کی رفتی یا جعفر آباد بود اونجا چکیش آوره که خر کسته که میگشته چمایش پچی بستن اینجا خر کسته چمایش پچی بسته کده بود و خر کسته که مرفت و پنکا مونی دری ولی مانی ماری پکر بزد اونا زندگی اختیار میکرد لیکن خر کسته چمایشی بسته بود و خیال مونه که ما از جعفر آباد شروع کردم شاید در کویتا گرسیم خره دیگه چمایش بسته بیچاره چمایشی که باز کنه خر همونی میگم که ما خمین چیم تنوز تا عالمی برزخ هم نتنسته از اون طرف چی بازی اگر اشتیاق داره شوق داره که بری خدا برسه در مشکلات دنیا هم گرفتار بود در او دنیا در عالم برزخ خداوند متعال بعضی از ملائکه معین مونه که او را درس معرفت میده در عالم برزخ که او معرفتی که در دنیا نتنستی کسب کنی میتونی در اونجا کسب کنی لذا عزیزانی من برادرانی من خداوند متعال مو شما رو توفیق داد امشب میخواست دخل و کافی بای یک دو کلمه مصیبت بهش نبیر امام صادق علیه السلام فرمود ما گفتم ذاکر نیم که زیاد گریز کنم چیز کنم بزرگان فقط نام ابو عبدالله علیه السلام رو میشنوید فقط نام امام حسین علیه السلام رو میشنوید این حد دقت تاریخ شما خبرات رو کربلا رفتین نرفتین خدا نصیب کنه امی که تو در اولین دروازه چی که رسیدی نشانی ازی که تو قبول کرد مگر موجی تو کسته دل تو نگران میشه دل تو میده میشه یک حزن برای تو تاری میشه یک غم برای تو تاری میشه امام صادق علیه السلام میفرماید که اگر برای جدم حسین علیه السلام کس گریه کنه جنت و بهشت برایش واجبه حتی قدر یک قطره از پری پاشه اگر انسان گریه کرد بخشیده میشه حتی از آن من لو کس گریهش نماید مگه صورت خو مانندی بکا کنه فبکا یعنی مانندی بکا ولی کنه بکا یعنی مانندی گریه ولی کنه از یک زیاده آقا شما چقدر خوش قسمت هستین شاید شنیده باشین که روز محشر میشه ذات اقدس اله مگه تمام باید چهرهای خود کسته باید تا کرد نگاه ها باید پایین چرا؟ شهزادی از مدران حضرت زهرا سلام علیها در کسته تا ای اولین کس زنی باشه در بهشت میخواه کسته بوره مگه شهزادی از من
بیا ما امروز تو اولین زنهایی باشی که تو در بهشت بری. خبر هستیم برای شما حضرت زهرا چی میگه؟ میگه خدا ما در بهشت نمونیم، یعنی کرته ابو عبدالله علیه السلام را اردوم خونالود. ما میخوایم این ازادارا را کسته اول شفاعت چی کنم؟ اونهایی که بر حسین هم گریه کردن، اونهایی که بر آل و عیال در سرزمین کربلا هم گریه کردن. چقدر اینا کریمه، چقدر اینا رحیمه. او ازادار شما طور که بزنیم ما همیشه مصیبت نمیخوایم. خیلی داستان لیزم بگم که دل انسان نرم شد. یک زن بسیار غریب بود، مسکین بود. این عالم را کوی مونه و عالم را کوی مونه مانند آقای بزرگوار که شما همین پنجتن عالم میگین باید عالم را از یک سال معین کرد. این امور اینا بولا عالم معین نمیشه، پیدا نمیشه عالم، یگو خطیب پیدا نمیشه. چی کار کنم؟ ما غریب استم، مسکین استم، کس خانهشم نماید. یک غریب عالم را پیدا کنم و راضی میشم که ما میام برید مجلس میخوانم. اول دوم سوم شب مجلس که است میخوانم. لیکن در همزون مجلس عزیزان من برادران من مواظب باش در مجلس غریبانه از ما هم شاید ابدا باش حضرت زهرا سلام علیها. مگه زن ما یه زن قسم نمیگه گریه مونه دارم. او از بس که گریه مونه بخی نقل مجلسی از ما او زن است. دیگه هم گریه مونه. گریه کدام مونه. شبی نهم گریه مونه. مایا شبی داهم مایا و زن میگه که عزیزم ای خانم بسیار مهربانی تو که مجلس برگزار کردی. حضرت زهرا شما شکریه شما را دامن زنیم قدر شما کم نیه. بسیار تشکر. لیکن ای خانم ای ضعیفه سبا شما همده نمیترم. چرا خانم؟ تو خون نقل مجلسی از ما هستی. سبا باید در سرزمین کربلا، سبا عاشورای ما، سبا ما باید دورم توخ کنیم که حسین مزول جناب چطور موت. آقای کوثر کوی مداح امام خمینی رحمت الله علیه خود چی قصه مونه داستان میگه که مرا یک جای مجلس کوی کده بود که ما برم بخوانم. میگه در اون مجلس رفتم میخواندم که برم دیر شده بود. میگه دیدم در کنار گلی کوچه یک چند بچه های ریزه کسی در اون مجلس برگزار کرده، چایم جور کرده. گفت آقای کوثری بیا مجلس بخوان. من گفتم بابا دیر شده. دامن رو گرفت گفت نه مجلس از ما تو روزه خواندنی هستی، مجلس از ما تو روزه میخوان. گفت ما رفتم برای از اون طفله های معصوم مجلس خواندم. از اون بعد چای کسی برای ما آورد. دیر شده بود برای من. چایش کسی پوتکی کسی مخفیانه پنهان چپا کردم شده یک طرف آوردم. رفتم مجلس خواندم. رفتم شب کسی خوابیدم کسی خواب حضرت زهرا آمد. گفت چرا چای از حسین بر چپا کردی؟ چای ابو عبدالله رو ما خود ما جور منم. قربان تو شدم حضرت زهرا. ما هم آمده در سفره حسین. ما آمار نداریم حضرت زهرا. یوزین بود خبر هستیم امام حسن نقل نگه موریزه بودیم. مگه وقت که دروازه را انداخت برای مادر ما دروازه که آتش زد برای مادر انداخت مو بودیم. قدر حسین را خوش دارن. حضرت زهرا سلام علیها و شماها که کریه بودی نزنیم. وقتی حضرت زهرا فوت کرد شنیدین از علماتی بریم. وقتی که آخر میخواه الوداع شونه کفن حضرت زهرا را میخواه باز کنه. خب مگه باید آخرین وداع کسی کنید. امام حسن مایا، حضرت زینب مایا، ام کلثوم مایا، دیگه ها مایا. لیکن امام حسین علیه السلام کنشش نبود که تو چرا نمایی.
برتا خود مادر مره کوینه کده ما نمیو دست حاز منی کفن باز میشه بیا حسینم بیا حسین حضرت زهرا تو در روزی عاشور کسته کجا بودی شبی عاشور میخوام روش مصیبت زن من چند لمحه امام حسین از دو چنان زمین مولد مکتب تربیه با و یک سلام دیگه هم آخر بیدیم خدمتی ابا عبدالله علیه السلام امام زمان علیه السلام برای مجلس غریبانه یزمون توجه کنه السلام علی الحسین از دور سلام بدیم مولا اینا عاشق تو هستن میخوای زیارت تو باید میخوای در اربعین شرکت کن میخوای در قافله عشق شریک شد السلام علی الحسین و علی ابن الحسین بخان الزام كتب زمزمك السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين يكتب في قبلها السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ألا لعنة الله على القوم الظالمين سيعلم الذين ظلموا أي منقلب